السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غمگین مباش، زیرا غم نسبت به ماضی بیقراری و نسبت به آینده ترسان و امروزت را برباد می کند. غمگین مباش، زیرا غم دل را تنگ، چهره را گرفته و روح را خسته می کند و آرزو به وسیله آن متلاشی می شود. غمگین مباش، زیرا غم نه گم شده را برمی گرداند و نه مرده را زنده می کند و نه تقدیر را تغییر می دهد و نه سود عایدت می گردد. غمگین مباش، اگر تو تنگ دستی دیگری به خاطر وام در باز داشته است، اگر تو وسیله نقلیه‌ای نداری، دیگری پایهایش را از دست داده. اگر تو از دردها شکایت داری، دیگران بر تابوت‌های سفید خوابیده‌اند. اگر تو یک فرزندت را از دست داده ای، دیگری فرزندانی را در یک حادثه از دست داده. غمگین مباش، اگر گناه کرده ای توبه کن، اگر بد کرده ای استغفار کن، اگر اشتباه کرده ای اصلاحش کن، زیرا رحمت بی پایان است و دروازه باز و توبه پذیرفته شده. غمگین مباش، مگر نمی بینی ابرهای سیاه چگونه پراکنده و شب دیجور چگونه روشن و طوفان سهمگین چگونه آرام می شود؟ پس سختی هایت به نرمی و زندگیت به صفا و آینده‌ات به سوی نعمتها ره سپارند انشاءالله. غمگین مباش از انتقادهای اهل باطل و کینه‌های توازن، زیرا در قبال صبرت بر نقدها و کینه‌هایشان پاداش می‌یابی و بدان که نقدشان ارزشش را بالا می‌برد، زیرا مردم سگ مرده را سنگ نمی‌زنند. غمگین مباش، زیرا بیماری برطرف می شود، مصیبت زده بهبود می یابد، گناه بخشیده می شود، قرض پرداخته می شود، زندانی رها می شود، گم شده برمی گردد، گناهکار توبه می کند و مستمن توانمند می شود. غمگین مباش، هرگاه از چاره‌جویی باز مانی و راه‌ها را بسته یابی، آرزوها پایان یابند و ریسمان‌ها کنده شوند، پس ندا در ده و بگو یا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. و هرگاه زمین با وسعتی که دارد بر تو تنگ آید و نفس تو نیز بر تو تنگ آید، پس آواز ده و بگو یا الله، حسبنا الله و نعم الوکیل. و هنگامی که مصیبت واقع شود و نگون بختی سر بر آورد و بحران سهمگین گردد، سپس ندا سر داده بگو یا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. و هرگاه تمام دروازه های فرارویت بسته گردند، پس ندا در داده بگو یا الله، حسبنا الله و نعم الوکیل. پروردگارا، بر چشمهای بیدار خواب آرام و بر نفسهای بیقرار سکون و اطمینان بیاور و هر دو را به پیروزی نزدیک برسان. پروردگارا، کوردلان را به سوی نورت، گمراهان را به صراط المستقیم، راه گم کردگان را به بوی هدایتت راهنمود گردان. الهی، غم را از فکرمان، اندوه را از چهره‌مان و اضطراب را از دلهامان بردار. پروردگارا، به تو پناه می آوریم
از هر ترسی مگر ترسی از خودت، و از هر راه مگر راهی به سویت، و از هر توکل مگر توکل بر ذاتت، و از هر سوال مگر از بارگاهت، و از هر استمداد مگر از درگاهت. توی چاره جوی ما ای بهترین یاور و مددگار.